سلام دوستان، وقتتون بخیر. با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. ویدیویی برای مکالمه ترکی. یک مکالمه براتون آوردم. قبل هر چیزی لایک و سابسکرایب یادتون نره. ما رو دنبال کنید که کلی اصطلاح جدید، کلی مکالمات جدید در رابطه با زبان ترکی داریم. خب بریم سراغ مکالمه. مکالمه‌ای که داریم مکالمه بین اولگا و ماریا هست. بریم که مکالمه رو داشته باشیم. اولگا: مرحبا، به معنای سلام. مرحبا به معنای سلام هستش. مرحبا، سلام. بریم ادامه. اولگا: benim adım Olga. benim adım یعنی اسم من. ben به معنای من. benim adım اسم من. ad به معنای اسم هست. اولگا میگه اولگا هست. گفته sizin adınız ne؟ siz یعنی شما. adınız اسمتون. نه یعنی چیه؟ میگه اسم شما چیه حالا؟ ماریا. benim adım ماریا. benim adım اسم من. اسم من ماریاه. در ادامه. اولگا: ممنون oldum یعنی از آشناییت خوشبخت شدم. معنی اینو میده که از آشناییت خوشبخت شدم. ماریا. ben de memnun oldum. Nasılsınız؟ ben de یعنی من هم ممنون oldum. از آشنایی با شما خوشبخت شدم. Nasılsınız؟ حالتون چطوره؟ nasıl یعنی چطور؟ nasılsınız؟ حالتون چطوره؟ چطور هستید؟ اولگا: teşekkür ederim iyiyim. teşekkür etmek یعنی تشکر کردن. میگه تشکر میکنم. iyiyim خوب هستم. ای به معنی خوب، این پسوند هستم است. اون یهی هم که وسط اومده حالا یک قاعده ای داره به نام قاعده یاشاسن. در ترکی هیچگاه حروف صدادار پشت سر هم نمیان. حالا ایم یعنی خوب هستم. در کل میگه خوبم، ایم. گفته سیز یعنی شما. nasılsınız چطور هستید. سیز یعنی شما. nasılsınız چطور هستید. ماریا. ben de iyiyim. Teşekkür ederim. ben یعنی من. ده تنها معنی هم میده. ben de یعنی من هم. iyiyim یعنی خوب هستم. ben de iyiyim. من هم خوب هستم. تشکر ederim. تشکر ederim یا تشکر ederim. دوتاش هم توی لهجه زبان ترکی گفته میشه. تشکر ederim یعنی تشکر میکنم. بریم از اول یک روخونی دیگه از روی مکالمه کنیم. حالا ادامه این مکالمه هم هست در صفحه بعد. خب اولگا: مرحبا سلام. ماریا. مرحبا. مرحبا هستش که ما بخوایم تندترش بگیم میگیم مرحبا. مرحبا یعنی همون سلام. اولگا: benim adım Olga. یه اسم من هست اولگا. آد به معنی اسم بود. حالا پسوند هستم است برای شخص بن. میگه بنیم آدم اولگا، اسم من اولگا است. سیزین adınız نه؟ اسم شما چی حالا؟ نه ضمیر سوالی هست. دو روش برای سوالی کردن در ترکی داریم. یکیش ضمیر سوالیه، یکیش پسوندهای سوالیه. الان استفاده کردم از ضمیر سوالی. در ادامه ماریا گفته benim adım ماریا. پس بن یعنی من. بنیم یعنی برای من. پسوند مالکیت گرفته. آد هم یعنی اسم. دوباره پسوند مالکیته. benim adım اسم من ماریاه. پس شما وقتی میخواین خودتون رو معرفی کنین بگین benim adım بعد اسمتون رو بگین. این گفته benim adım ماریا. اسم من ماریا هستش. در ادامه اولگا گفته ممنون oldum. اگه یکی خودشو معرفی کرد به شما باید بگید ممنون oldum، یعنی از آشناییت خوشبخت شدم. ممنون oldum، از آشناییتون خوشبخت شدم، از آشناییت خوشبخت شدم. هر دو معنی رو میده. در جوابش ماریا میگه که ben de memnun oldum. Nasılsınız؟ پس وقتی یکی به ما میگه از آشنایی با شما خوشبخت شدم ما هم باید در جوابش همینو بگیم دیگه. بگیم منم از آشناییت خوشبخت شدم. من هم به ترکی میشه بنده.
Ben de یعنی من هم ممنون oldum. از آشنایی با شما خوشبخت شدم. بعد میرم حال طرف رو بپرسم. بگم که حالت چطوره؟ خوبی؟ Nasılsınız? Nasılsın یعنی چطوری؟ حالت غیر رسمی داره. اما nasılsınız حالتون چطوره؟ به حالت رسمی داریم میپرسیم. یکی از همون بزرگ باشه. خب در ادامه گفته تشکر ederim تشکر میکنم iyiyim خوب هستم تشکر ederim حالا شکل تشکر کردن به شکل رسمی هستش با تشکرler تشکر میکنم این دوتا رسمی هستن ساول تشکر کردن به شکل غیر رسمی هستش ساول یعنی ممنون خب در ادامه گفته siz nasılsınız شما چطور هستید خب در جوابش ماریا میگه که بنده اییم منم خوبم تشکر ederim تشکر میکنم در جوابش باید ما هم بگیم خوبیم دیگه بنده اییم منم خوبم خب بریم سراغ صفحه بعدی اولگا نرلیسینیز نره یعنی کجا لی پسوند منصوبیت سینیز پسوند فاعلی برای شخص حالا سیز هست میگه نرلیسینیز اهل کجا هستید در ادامه ماریا رو نگاه کن ماریا گفته که من بولگارستانلıyım من بولگارستانلıyım اهل بلغارستان هستم بولگارستان همون کشور بلغارستان رو میگه بولگارستانlı ل پسفندای منصوبیتمون هستش ما اگه بخوایم خودمون رو به یه جایی به یه کشوری جایی نسبت بدیم از پسفندای منصوبیت استفاده میکنیم پسفندای منصوبیت ما 4 تا هستن لی ل لو لو که بر اساس آخرین حرف صدادار اضافه میشن به شهرها و کشورها نسبت ما رو به اونجا نشون میدن پس بولگارستانlı اهل بلغارستان یه یاشاسون آورده برای اینکه دو تا حرف صدادار پشت سر هم نیفته بعد یعنی هستم بولگارستانlıyım اهل بلغارستان هستم siz nerelisiniz siz یعنی شما تو میگه که nerelisiniz اهل کجا هستید شما اهل کجایید خب در ادامه اولگا میگه بن روسوم بن به معنای من روسوم یعنی اهل روسیه هستم ملیت هم اهل روسیه هست خب این هم یک مکالمه بسیار بسیار دقیق از 2 نفر که برای اولین بار با هم آشنا شدن که خیلی مکالمه کاربردی هست حتما یاد بگیرید پیج ما رو فالو کنید سابسکرایب فالو یادتون نره لایک هم یادتون نره ممنون که هستین